بسم الله الرحمن الرحیم. اسدالله بهزاد هستم، یکی از اشتراک کننده های پروگرام شما. خوشحال هستم که یک برنامه خیلی خوب گرفتین. جناب استاد، شما پیشتر صحبت کردین، در البته ما در قسمت های آخر پروگرام آمدیم، در همین صحبت های شما اشاره کردین که برای زن باید یک حقوق تعریف شود. یعنی تعریف شدن یک حقوقی برای زن خودش نقص حقوق زن نیست به نظر شما؟ یعنی مردا حتما باید یک سلطه داشته باشه تا برای یک قشر از جامعه حق تعریف کنه، خودی به نظر شما یک نو؟ بله است، بدون شک است. به می خاطر در اسلام مرد حقوق زن انتخاب نکده، الله سبحانه وتعالی انتخاب کرده. امروز دموکراسی مرد انتخاب کرده. یس واقعا بهتر است که مرد چرا انتخاب کنه. در اسلام مرد انتخاب نکده، الله و رسول انتخاب کردن، سر رسول موحد شده. درست است؟ ما به همراه یک اکس مسلم ای تی اس از پاکستان بود که در استرالیا دیبیت داشتیم، مذاکره داشتیم. او گفت اسلام میگه حجاب بپوش، چرا؟ ما گفتم دموکراسی میگه حجاب بکش، چرا؟ این بعد سوال شوه که ما میفهمیم چه، تو میفهمیم که ما میفهمیم. یک سوال بسیار مهم است. یک کسی که میگه این حقوق ما هست، خوب کی با ما انتخاب کرده این حقوق و چی میفهمیم که حقوق با ما خوب است؟ اگر کل ما به این باور هستیم که الله سبحانه و تعالی که نور السماوات والارض است، که خالق کائنات است، میتونه کائنات، میتونه این کوزموس و فیزیکس و کمیستری و کل لای گراویتی و کلش کنترل کنه و جور کنه به پرفکت آرڈر، باز نمیتونه حقوق زن انتخاب کنه؟ یک سوال بسیار خوب است. نمیتونه با مرد بگه خود چی باید بکنی و زن بگه خود باید چی کنی؟ بدون شک میتونه. اگر ما دو شک نداریم، باید شک نداشته باشیم. شاید یگان چیزا با ما واضح نباشه امروز. آیا با ما همه چیز دنیا واضح هست؟ نیست. آیا امو تیاره واضح است که ما میشینیم پرواز میکنیم؟ آیا امو موتر واضح است که چه رقم پیش میره؟ چه وقت سترنگش کج میشه؟ چه وقت بریک کار نمیکنه؟ واضح است؟ نیست. در اسلام لازم نیست که همه چیز با ما باید واضح باشه. اکثر میگم چرا؟ ما گفتم ذهن محدود است. ما جلال آباد دیده میتونیم؟ نه. ما از داغوریش کشیده میتونیم؟ نه، چون محدود از ذهن ما. یکان چیزا شاید قانون الله با ما واضح نباشه، به می خاطر و سمعنا و اطعنا است. چیزا واضح نیست، لیکن ما میگیم شنیدیم و اطاعت کردیم. شاید انشاءالله فردا با ما واضح شوه، پس فردا شد با واضح شوه، یک چیز با ما نست، هنوز واضح نشده. به می خاطر من فکر میکنم بهتر این فکر است. اگر ما کل ما به این راضی استیم که الله سبحانه وتعالی خالق کائنات است، خالق کل سیستم که در کائنات ما داریم هست، باز ایرم باید قبول کنیم که انشاءالله با ما هم میتونه یک سیستم جور کنه. و همیشه ای ادوین همبل، دیگر فلسفرا، گریک فلسفرز به اینا رازیستن که همیشه قانون بهتر چیز که ترانسندد باشه. مطلب چیز از حقیقت از ما دور باشه. به می خاطر اگر شما ارگانا ببینین، خصوصا نان پروفیت چریتی ارگانیزیشن، trustees، کسانی که مسئولیت ارگان دارن، امانتگاه هستن، اونا حق ندارن که از ارگان ماش بگیرن. من trustee قمر هستم، درست است؟ من حق ندارم ماش بگیرم، به خاطر نشوه که ما فیصله بکنم که فایده ما بیه. امروز حقوق زن غرب انتخاب کرده و سر مردم تطبیق میکنه، والله حقوق درست نیست. زنا را میگن برین خود بفروشین، با ما فقط تکس بدین. این حقوق زن شد؟ شوهرم باید کار کنه، زنم باید کار کنه. خوب در خانه است، یعنی چیزه هست امروز که میخواین کمپیر کنن. ما در ویدیو پیشم گفتیم اگر شما میگین که مرد و زن فیکس ایکوال است، باز چرا در دبی دبی جان سینا به همراه کسی دیگر نمندازین؟ نه، مرد از خود حقوق داره و زن از خود داره، و این بهتر است که حقوق چیزی که الله سبحانه انتخاب کرده و او را تعقیب کنیم، و چیزی که انسان انتخاب کرده مثل شما گفتین و ما توهین است و او را تعقیب نکنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.